ای وای ای وای این بچه ها قول میکنم مادرشون حالشون کنوز. ای مادره میگه چیزی نیست من خوبم قصه نخور من خوبم. بعد مهر فاطمه به علی اصلا قابل رسم نیست، جای عالم نمیشه با یه چیز مقایسه کرد. این چیزی نیست آقا، چیزی نیست. اصلا نیازی نیست از بسترت پاشی، با درد پیش پای شوهرت. هی گفتم از دردات، هی گفتی چیزی نیست، گفتی اگه گاهی میفتی چیزی نیست، چیزی نیست. تو 18 سالته، چرا اینطور را میری؟ تو دست به دیواری گفتی یکم خستم، تو دست به دیواری گفتی یکم خستم، دیدم قنوتت را گفتی یکم دستم. این بچه ها سایه رو سر میخوان بانو، تا وقت دامادی مادر میخوان بانو. از رفتن و از من کمتر بگی ای کاش، مادر میخواد زینب فکر عروسیش باش. چشم پرآب تو نقش برابر کرد، تابوت تو اومد خونه خرابم کرد. دنیا عجب خاکی روی سرم ریخته، هم موی زینب هم خونم به هم ریخته. طفلی حسن هر شب تو خواب عزاداره، هی میگه دیواره، هی میگه گوشواره. زینب با دلشوره هی رو تو میبوسه، شونه که میفته بازو تو میبوسه.
حیوان